سازمان های خیریه میگویند که شماره زیادی از کودکان مهاجر سرگردان در منطقه کالای فرانسه دومین شب متوالی را در سرمایه پاییزی بدون سرپناه به صبح رساندند. دولت فرانسه کار انتقال اجباری مهاجران ساکن منطقه موسوم به جنگل در کالای را آغاز کرده و گفته است که بیش از 6000 نفر از ساکنان این اردوگاه به مناطق دیگر منتقل شدند. یکی از اعضای مجلس لردهای بریتانیا میگوید شما نمیتوانید با فرو کردن سرتان در برف فکر کنید که افرادی که اینجا هستند ناپدید میشوند. مقام های فرانسوی ترجیح میدهند که این افراد در اینجا نباشند، اما باید به این موضوع رسیدگی کنیم. دولت نمیتواند کار رسیدگی به این افراد را به سازمان های خیریه بسپارد. پس از اینکه دادگاهی در فرانسه با صدور حکمی از طرح دولت مبنی بر برچیدن اردوگاه پناهجویان در کاله حمایت کرد، دولت برای تخریب خانه‌های موقت ساخته شده در این منطقه مصمم شد. دولت فرانسه به دنبال پاکسازی این منطقه از اردوگاه‌هایی است که سال‌هاست محل زندگی مهاجران غیرقانونی بوده و مقصد نهایی آنها بریتانیا است.